سلام رفقا، امیدوارم که عالی باشید. با رادیو مانوئل 3 در خدمتتون هستم. اما این دفعه یه فرق بزرگ داره رادیو مانوئل که اینجا دیگه من دیگه صحبت نمی کنم، موارد مختلف رو بررسی نمی کنیم، فقط یک موضوع رو میخوایم بررسی میکنیم و رادیو مانوئل عملا موضوعی میشه از این به بعد. و این بار خودم هم نیستم، قرار دو تا دوست عزیزم به من اضافه بشن تا در مورد اون موضوع با هم صحبت بکنیم. یعنی قرار 3 نفره متخصصین هر حوزه، حالا من حوزه بیزینس هستم و به صورت خاص و مرتبط با اون موضوع میام و متخصص ها و دوستای خوبم رو دعوت میکنم به رادیو مانوئل تا بیان در مورد اون موضوع خاص به ما کمک بکنن، به من کمک بکنن. خب رفقا، در خدمت طاها و کامران عزیز هستیم. اول فکر کنم با طاها عزیز رو شروع بکنیم، بعد کامران رو میاریم تو بحث و کلا بحث رو داغ میکنیم. با ما همراه باشید. طاها یه معرفی اولی از خودت داشته باش تا شروع بکنیم بحث رو. بسیار همالی، ممنون ازت مانوئل جان و عرض سلام به کامران عزیز. عرض کنم خدمت که من طاها تهرانی هستم. تقریبا از سال اواخر 96 وارد حوزه کریپتو شدم، همزمان وارد حوزه مثلا 2 سال بعدش وارد حوزه ترید و سرمایه گذاری خطرپذیر و ریسک پذیر شدم. توی یه انجل اینوستوری داریم که تو این حوزه فعالیم و کار میکنیم و کلا میشه گفتش که به نوعی سرمایه گذاری های ریسکی و خب علاقه خودم هم به بازار مالی و کریپتو بوده. بازار مالی هم فقط کریپتوشو چسبیدم، بقیه رو خیلی کاری ندارم چون که کار من نیست. نمیگم بلد نیستم، ولی کار من نیست و معتقدم که هر کس باید تو حوزه کاری خودش پیش بره و همونجا تمرکز کنه. کلا پروژه های کریپتو، یعنی حالا تو بلاک چین وقتی نگاه میکنی، اول همه میان یک مارکتی رو ایجاد میکنن، یک نیازی رو برای خودشون ایجاد میکنن و سعی میکنن اون نیاز رو حل کنن. مثل اتریوم که اومد نیاز از پلتفرم بودن و زیرساخت اپلیکیشنی رو توی بلاک چین ایجاد کرد و بعد اومد خودش برای اون راه حل داد، یک سری نرم افزاری داد که حالا هر کی میخواد بلاک چین بنویسه بتونه بیاد از اون استفاده بکنه. پروژه ها کلا وقتی میان استارت این قضیه رو میزنن، چون پروژه رو یک شرکت سرمایه بود، یک شرکت در نظر بگیر که 100% سهام داره. این شرکت یک سری اونر داره، یک مدیر عاملی داره، یک تیم پروژه داره و 100% سهام داره. این 100% سهام رو تو بورس هم تقریبا میشه گفت همینجوری، یعنی شرکت ها وقتی سهامشون تقسیم میشه میان تو سکشن های مختلف بین سهامدارا پخش میکنن. یه سری سهامدار اول میان پول میدن، در اصل میشه گفت پری مارکت یه درصدی از سهم پروژه رو میگیرن. تو بازار بلاک چین این قضیه تبدیل میشه به توکن. فرض کن یک پروژه 100 تا توکن داره، میاد میگه آقا من میخوام یه فاندی ریز کنم و این تیممه، این استراکچر فاندینگمه، این استراکچر سهام یا توکن هامه که دست چه اشخاصیه. مثلا 10% دست تیم مارکتینگ همه، 10% دست تیم پروداکت همه، 30% دست منیجمنت همه. با این کار میاد در از سهام رو پخش میکنه. 1% از سهام رو برای فاند ریز میذارن. وقتی میخوام فاندی رو بگیرن میاد به سرمایه‌گذار پیشنهاد میده، میگه آقا من اینقدر تا الان کار کردم، اینقدر والویشنمه، رو این والویشن اینقدر به من پول بده، در مقابل اینقدر به تو توکن میدن. یعنی همون پروسه تقسیم سهام تو بورس که رسما از مثلا شرکت‌های ناظر تخصیص پیدا میکنه به شرکت‌ها، اینجا به صورت توکن بهشون داده میشه تو ولت طرفه. اینی که میاد به صورت توکن داده میشه 1% میره دست سهامدارا و سرمایه گذارها، 1% میره دست تیم، 1% رو از قبل اینکه پروژه لانچ بشه میان در نظر میگیرن برای رایج شدن پروژه و یوزرگیریش. هرچی یوزر بیشتر با پروژه درگیر باشه، این پروژه احتمال فعلش پایین تره، میتونه رشد کنه، میتونه کامیونیتی بسازه و میتونه بره جلو. اینی که در از این کار رو میکنن حسنش چیه؟ حسنش اینه که خب
فردا منیم که توکن این پروژه رو دارم، هر جا بشینم تبلیغ میکنم روش، هر جا بشینم میام میگم که آقا این پروژه خوبه، نمیدونم این کارو بکنیم، به نظرم میتونه رشد کنه، میتونه اتفاقای خوبی داشته باشه و یکی از کارهایی که میکنن برای این قضیه همینه که میان ایردراپ تعریف میکنن. ایردراپ یعنی چی؟ میاد میگه آقا شما یک سری تسک انجام بده، مثل عضو شدن به تلگرام من، عضو شدن به توییتر من، کامنت گذاشتن در توییتر رسمی من، نمیدونم دعوت کردن اعضا با یک سری لینک ها که اینها رو مثلا با لینک تو بیاد جوین شه به پروژه من. بعد میاد ولیدیشن میکنه، میگه آقا تو اومدی این کارا رو کردی، مثلا 7 پوینت از 10 پوینت رو گرفتی، من مثلا 10 تا توکن میخواستم بدم 7 تا بهت میدم، چون این تسکایی که من گفتم رو مثلا 7 تاشو انجام بدی. و اینجوری باعث میشه که پروژه بین آدم ها پخش بشه. یه کار خیلی مرسومیه، باز یه درصدی رو در نظر میگیرن برای برن کردن، که سهام 100% اگه $100 قیمتش باشه، وقتی میشه 99 سهم و یک سهم کلا از بازار خارج میشه، ناخودآگاه اون ارزش سهم میره بالاتر چون تعدادش کم شده تو بازار. اینجوری میان افراد رو درگیر پروژه ها میکنن. یه چیزی که خب خیلی واقعا تو بازار مثل بمب صدا کرد، پروژه تون بود که تون تقریبا میتونم بگم که شاید 2 یا 3 سال پیش استارت این روند رو زد. همزمان با تون فیسبوک هم میخواست این کار رو بکنه، میخواست استیبل کوین لیبرا رو بیاره بالا تو پلتفرم فیسبوک، ولی به دلیل رگولاتوری که درگیرش بود تو آمریکا نذاشتن، گفتن آقا بی خود، ما داریم مثلا چه دلار رو داریم. و فیسبوک اون زمان یادمه اگر کشور بود مثلا کشور سوم دنیا بود از نظر جمعیت، برای همین آمریکا به شدت جلوش وایساد، گفت تو اگه لیبرا رو بیاری ارزش دلار میریزه و من نمیذارم این کارو بکنی. کار هوشمندانه که تلگرام کرد، همون موقع اومد پری سیل یا حالا به اصطلاح ICO که میگن، یعنی اینیشیال کوین اوپنینگی که قبل مثل IPO که تو بورس میره، اومد تو پلتفرم ها یه اینوستمنت اولیه گرفت که اون موقع حدود 1.5 میلیارد دلار پول گرفت که توکن تون رو بیاره بالا. یادتون باشه چند وقت قبل هی میگفتن اینستاگرام تلگرام میخواد بره رو بستر بلاک چین و فلان شو، دیگه قابل نمیدونم فیلتر نباشه و اینا بعد از شروع تلگرام تو حوزه بلاک چین بود. گفت میخواد این کارو بکنه و این کارم کرد. 1.5 میلیارد دلار پول گرفت، ریز کرد، به درصدی سهام یا توکن داد به یک سری افراد که یه سرچ بکنین افراد سرشناسی هم درگیر این پروژه شدن. یه خورده که رفت جلوتر پروژه رو دامپ کرد، واقعا نمیخوام ادامه بدم. خب ماهایی که تو سیستم بودیم گفتیم آقا مثلا اومده یه پولی هم ریز کرده و بیخیال شده و یا اصلا شاید فیک بوده یا نداده، چون بالاخره تو دنیای بلاکچین ولیدیشن خیلی سخته برای پیش بردن این قضیه. و مسکوت بود پروژه تا حدود فکر میکنم 1 سال پیش که توکن تون وارد بازار شد و حتی اوایلش هم انقلت‌هایی روش بود که آقا اصلا تون مال تلگرامه یا نه، چون بالاخره فضای بلاکچینه، یکی میاد مثلا یه مانوئل توکن میاره بالا، من نمیدونم واقعا مانوئله یا نه. مثل همین الان مثلا توکن بایدن، توکن ترامپ، توکن های مختلفی که میاد، توکن چت جی پی تی اومد و یواش یواش معلوم شد که مال خود تلگرامه و عملا تلگرام داره وارد این حوزه میشه. همزمان ولت تلگرام رو لانچ کرد و گفتش که آقا این ولت رسمی منه، توی خود تلگرام این اتفاق میفته. خب خیلی حرکت بزرگی بود. بزرگیش به چه علت؟ به علت این که خلاصه اون چیزی که همه آرزوش رو دارن، بیت کوین آرزوی نمیدونم جمعیت میلیاردی داره، اتریوم همینطور و همه کوینا، تلگرام بستری بود که همه اینا رو داشت با 1 میلیارد یوزر. و عملا تا امروز اتفاقی که افتاده بود تو بلاکچین، توکن یا کوین رو تعریف میکردن، بعد میرفتن یوزابیلیتی های مختلف براش می آوردن. امروز ما یک پدیده داشتیم به اسم تلگرام که یوزابیلیتی های مختلفش آماده بود، فقط توکن نداشت. یعنی میشه گفت به نوعی
اولین شرکت بزرگ دنیاست که به صورت غیر متمرکز داره توکن میده. چرا؟ چون زیر تحت نظر هیچ ریگولاتوری نیست، خودش داره کار میکنه. روسیه بنش کرد، گفت من میرم یه جا دیگه، هر جام بره بنش کنه میره کشور دیگه کارش رو ادامه میده و به شدت هوشمندانه پیش رفت. یه خود رفت جلوتر، یه توکنی اومد به اسم نات. همه شروع کردن به دگمه زدن، گفتن آقا این دگمه رو بزنی بعداً بهت پول میده. خوب بد درست غلط یک مسیر جدید پخش ایردراپ رو ایجاد کرد که آدم ها با گیمیفیکیشن بیان توی بازی و ایردراپی که اولش براش سهام میذاشتن اینجوری ولیدیت بشه و تقسیم بشه بین آدم ها. بستر تون بود، تو زیرساخت تلگرام همه چیش آماده بود، توی تلگرام یه بازی می اومد بالا و شما توش دگمه میزدی، همه چیش کاملا دست تلگرام. باز کاری که کرد از هوشمندی این آقای دوروف، اولش نگفت من پشت تون وایسادم، پشت نات وایسادم. نات مسیرش رو رفت به یوزر قابل قبولی که رسید، گفت آقا من پشتش وایسادم. اومد ایردراپش رو داد و اومد گفت به نسبت انقدر، مثلا انقدر به هر کس توکن میدم. توکن رو لیست کردن و عملا نات شد میم کوین اول تلگرام. ما همه این شبکه هایی که داریم، مثلا شبکه بیت کوین میم کوینش میشه دوج، شبکه اتریوم میم کوینش میشه شیبا، شبکه سولانا میم کوینش میشه مثلا WIF. نمیدونم، همه این شبکه ها یه میم کوین عرضه کردن. چرا؟ چون خاصیت میم کوین ایجاد کامیونیتی، ایجاد ترانزکشن و استیبل کردن بلاکچین اون شبکه با تراکنش های بالا بود و عملا تستگیری شبکه اگه بره زیر بار میتونه تحمل کنه یا نه. تلگرام هم اومد همین کارو کرد. اول از همه تون رو آورد، محکم رفت جلو، بعد اومد اولین میم کوین خودش رو لانچ کرد. حالا یه میم کوینی لانچ شد، بعد گفت مال منه. این نات کوین برای چیزه تلگرام. الان گفته من پشتش وایسادم به شبکه و اینی که من به نات کوین شبکه میدم، اینو هر شبکه‌ای میتونه بده. سولانا میتونه بگه آقا تو برو شبکه من این کارو بکن. این ولیدیتی نمیاره. ولی عملا زمانی که خود تلگرام اومد آقا من پشت نات وایسادم، این یعنی میتونم به عنوان یه دونه مثلا چه میدونم کوین یه توکن درست، میم کوین درست رو این حساب کنم و حالا یواش یواش بیاد یوزابیلیتی براش ایجاد کنه. مثلا یه دونه توکن دیگه زمزمش هستش به اسم استارز، نمیدونم دیدین توی تلگرام یا نه. این در اصل میشه گفتش که استیکرهای ستاره میخواد بشه پروژه بعدی احتمالاً، که عملا شما با استارز پیمنت داخل تلگرام انجام بدید. بازیای اینجوری دست تلگرام وحشتناک بازه توش، این راحت میتونه همه جور کاری رو بکنه. ما این توکن ها رو داریم که استفاده کنیم. تلگرام بستر استفادهشو داره، فقط توکنش رو نداشت که اونم اضافه کرده. توکن به چه دردی میخوره؟ مثلا من برم حالا مثلا 100 تا نات بخرم، چه اتفاقی میفته برام؟ ببین اینی که به چه دردی میخوره شبکه باید تعریف کنه. ایلان ماسک میاد پشت سر دوج وای میسه، میگی دوج به چه دردی میخوره؟ میگه آقا من پیمنت استارلینک رو با دوج میگیرم ازت. این میشه یه راه پرداخت و درخواستش رو میبره بالا، بیزینسان درخواست که خرید ارزش میدن دوج به رو اون میبره بالا. توکن. بله دقیقا. یعنی ارزش یک توکن به عرض تقاضایی که توی اون توکن اتفاق میفته و عملا فاندرها با ایجاد تقاضا و محدود کردن عرض قیمت رو میبرن بالا. مالک اصلی کیه؟ هولدر اصلی خودشونن. با این بالانس سرمایه‌ای که میکنن تأمین پروژه هاشون رو میکنن، ولی باید یک اینیشیتیوی ایجاد کنن که آدما علاقه‌مند بشن برن توکن رو بخرن. میگه من دوج کوین رو میفرستم فضا، باز خودش یه ایجاد انگیزه میکنه که آدم‌ها بیان خرید کنن. حالا حالا داستان همستر چیه؟ آره، مطلب بعدی که هست اینه که هنوز تلگرام پشت همستر نیومده، ولی بازی قشنگیه که آدما دارن شروع میکن. فرض بگیر همستر مال تلگرام نباشه،
بهترین مسیر ایجاد ایردراپه، چون تو 2 ماه 3 ماه 100 میلیون آدم رو درگیر یک پروژه کردی که ته تهش هیچ تعهدی هم بهشون ندادی چقدر به توکن میدم، ولی یه برند اورنس وحشتناک بالا ایجاد کردی. حالا کافیه تو یه سرمایه گذار بگیری که به هر کدوم اینا دونه $5 بدی. چیزی که برای من از همستر خیلی جذابه بیزینس مدل این گیمیفیکیشنیه که حالا کامران خیلی بهتر از من روش بلده و کار کرده، قشنگ داره پیاده میکنه. و چیزی که به شدت مخالف همسترم، نه این که بگم مخالفشم، اون چیزی که تو تصورات تو همستر اتفاق نمیافته. ما چند وقت روی که رفقا نشسته بودیم، گفت آقا من 85 میلیون همستر دارم. گفتم فکر چقدر مثلا پول بهت میرسه؟ گفت اصلا مهم نیست، من سر کلکل با رفیقم گفتیم هر کی بیشتر داشته باشه. ولی چه جوریه؟ میگه آقا مثلا تو مدیر یک صرافی، بیا این asset رو بخر، بیا این کار رو بکن، پرافیت روزانت رو ببر بالا. یعنی عملا مثل بازیایی که ما قدیم میکردیم، چه میدونم سیمز و سیم سیتی و اینا که میمدن یه شهر رو مدیریت میکردن، این حالا اومده داره توکن میده توش. فرض کن نمیدونم، حالا فکر میکنم شما به دوران سیمز و سیم سیتی و اینا بودیم، فرض کن اون شهری که ساختی از یوتیلیتیاش رو واقعا داری پول در میاری، تو دیگه اون شهر رو ول نمی کنی، پولتو داری در میاری، پول در قبال توکنه. توکنت یک بازاری براش هست به اسم بازار کریپتو که صرافی فقط باید بپذیره این رو لیست کنه، به تو خب زیر ببین ساخت معامله الان بده. الان این گیت آی او فکر کنم صرافی گیت آی او اومده چیز کرده، پیش ارزش رو داده. و الان این یعنی چی؟ ببین الان گفته آقا هر توکن همستری که شما در ولتت موجود بشه 33 سنت میارزه. مثلا 5 روز 20 سنت بود، الان شده 33 سنت. اینی که چی به توکن تبدیل میشه استراتژی پروژه است. یعنی شاید شما 1 میلیارد توکن داشته باشی، تهش بگی پرافیتت برا من ملاکه، یه موقع از پرافیتت روزی 10 میلیون توکنه، بگه توکنات برا من ببین ملاکه. نقطه پایان این داستان کیه؟ یعنی میگن که مثلا 12 تیر قرار عرضه بشه، پایانش اونجاه؟ 10 تیر؟ 12 تی تکلیف معلوم میشه. یعنی میاد میگه آقا دیگه ما توکن همستر حالا به اصطلاحی که میگن ماین نمیشه، ولی تو میتونی مثلا میگم از یه طریقی دوباره توکن به دست بیاری دیگه. حالا تو بازی همستر ببینی تو خرج میکنی، مثلا توکن میدی، لایسنس یه کشور میگیری برای صرافیت دیگه، اونا رو باید پول بدی بالاش که اینو حفظ کنی، درآمد روزانت رو حفظ کنی. اینا به اصطلاح الان اتفاقی که میفته، ما 2 مدل توکن داریم. یه گاورننس توکن داریم، یه توکن دیگه که فکر می‌کنم لیکویدیتی بود، حالا من اسمش رو الان از ذهنم پریده. این توکنی که امروز لیست میشه توکن گاورننسشه، ولی از فردا ممکنه یه توکن دیگه بیاره بگه تو هرچی دگمه میزنی از اون توکن دومیه میگیری که ارزشش $، و اینجوری به دست میاد که برای حفظ کمپانیت حالا باید این توکن رو از بازار بخری، یا دیگه اون ماینش محدودیت نداره. معمولا توکن های گاورننس محدودیت دارن که دیگه تایمی الان با این بازی ها و اینا تموم میشه، از یه جا به بعد دیگه اون مثلا توکن دومیه محدودیت نداره، توکن لیکویدیتیشون میشه، اون دیگه محدودیت نداره. بهت برمیگردم، چون خیلی نمیخوام 2 نفره صحبت بکنیم بعد بریم تو بحث با کامران، بعد دوباره برگردیم ستایی صحبت کنیم. خب سلام، کامران حاتمی هستم، مدیر تیم آقای گیمیفیکیشن. یه تقریبا سال 95 توی زمینه گیمیفیکیشن کار میکنم. یه 4-5 تا کتاب دارم، یک سایت در حقیقت مرجع دارم توی ایران و با شرکت‌های متفاوتی کار کردم. یه 3 سالی هست که مهاجرت کردم، 2 سال مجارستان، 1 سالم توی سوئد. حالا من تلاش میکنم یه جوری بگم مطالبو که مخاطب ارتباط برقرار بکنه، جایی یه لینکی برقرار بکنه بین حرفای من و توها. اون جایی از حرفای توها برای من جالب بود و میتونم بهش حداقل من ربط بدم، چون من خب سواد بازار مالی ندارم به اون معنی که اینجاست که میگه که آقا مثلا
یه توکنی ایجاد میشه، به یک روش‌های معمولا اتفاقاتی میفته که آدم بشینن راجعش صحبت بکنن. مثلا ما یک کامیونیتی داریم به نام زیلی، احتمالاً دیگه خیلی بشناسنش و تاها طبیعتا میشناسه. این شکلیه که میخواد کامیونیتی ایجاد بکنه، میخواد کاری بکنه که آدم‌ها به قول تاها یک سری اکشن های انجام بدن، اکشن های از جنس این که عضو توییتر من شو، عضو تلگرام من شو و غیره. هدف تمام اینها و هدف کلی گیمفیکیشن یک کلمه است: وفاداری. یعنی ما میخوایم وفاداری ایجاد بکنیم و انگار هرچی این وفاداری بیشتر اتفاق بیفته، خب اون والویشن بیشتر میشه، اون اصطلاحات جذاب تاها اتفاق میفته. اینجا یه چیز خیلی بامزه رخ میده. آقا مگه ما وفاداری داریم تا وفاداری دیگه؟ ما 4 لول وفاداری کلا تو بحث‌های تغییر رفتار مطرح میکنیم. یه لولش که قبل از این توی بقیه ایردراپ ها من حس میکنم وجود داره، بهش میگن مرشنری، بهش میگن که مزدوری، یه همچین چیزی. یعنی تو مزدوری، یه سکه گرفتی، تو به خاطر 4 تا کوین برو عضو تلگرام من شو، تو به خاطر 3 تا مثلا کوینی که حالا به نظر خودش معنی نداره در نگاه اول، خب همه اینا برای ما مسخره است دیگه، کم کم واردش میشه، برو مثلا به 4 نفر رو دعوت بکن. ولی انگار توی همستر داره یک لول دیگه ای از وفاداری اتفاق میفته. همه دارن تو تلگرام میان و نه تنها همه دارن تو تلگرام میان، خیلی از آدما معتاد این بازی شدن و انگار این وسط یک پدیده‌ای رو این بازی همستر کشف کرده که من اگر بتونم آدم‌ها رو به لول بالاتری از وفاداری نسبت به بقیه ایردراپ‌ها ببرم، موفق دارم. پس کل قضیه در خیلی نگاه ساده این شکلی اتفاق میفته. حالا من میخوام از اینجا به بعد توضیح بدم که خب این لول وفاداری چه شکلی توی همستر اتفاق میفته ولی تو بقیه ایردراپ‌ها اتفاق نمیفته. تنها دلیلی که مثلا آدم میان نات کوین و نات و نمیدونم این همستر رو چند تا دیگه که الان جدیدن اومده و اینا رو دارن بازی میکنن، اون طمع به پول رسیدن است دیگه. یه چیزی که من کاملا مخالفم. من دو تا اصطلاح میخوام معرفی کنم. یکی ما بهش میگیم پلیبیلیتی، یعنی تو به یک دلیلی وارد میشی. الان همه به خاطر طمع وارد میشن، تو این شکی نیست. یعنی همه اول داستان اگه مثلا من الان تصمیم بگیرم یه بازی شبیه همستر رو بذارم، پس همه به خاطر اون پول اول وارد میشن. اگه بمونن و وفادار بمونن تو برنده میشی. حالا دیگه که نکتهش اینه که بس دو تا چیز باید جدا بکنیم. چرا آدما میان که قطعا به خاطر طمع، خیلی بدیه، هم به خاطر پول دارن میان، ولی یه کار دیگه این کرده که آدما بمونه، اون به پول ربط نداره. یعنی من فکر میکنم که آدمایی که مثلا به لول 7 8 همستر رسیدن، اگه فردا بیان میگن که آقا همستر کلا فیکه، بازم یه عده تا یه مدتی بازی بکنن. من توی مطمئنم. یعنی بس نگی فقط به خاطر پوله، آمدنه به خاطر پوله، موندنه به خاطر پول نیست. این خیلی برام مهمه. حالا میخوام بگم که چه اتفاقی داره میفته این وسط. برای این یکم بحث تاریخی بکنم، خیلی در حد 2-3 دقیقه بعد به این میرسم داره چه اتفاقی میفته. دیگه ما همیشه تو طول تاریخ بازی داشتیم و همیشه بازی‌ها آدم‌ها رو درگیر می‌کردن. تا میرسه مثلا به 1970 1980 که بازی‌های کامپیوتری میاد. مثلا ما یه بازی داشتیم بچه بودیم که آتاری، از بازی تتریس که از بالای آجرها میومد پایین و اینا. اون بازی یه پدیده رو رقم زد، بهش میگفتن چی؟ تتریس افکت. یعنی تو بازی میکردی، اونقدر بازی میکردی درگیرش میشدی، شب توی خوابت آجر داشت میومد پایین. یه عده اینو تجربه کردن. بعد یه سوال پیش میاد، چرا یه عده تجربه میکنن یه عده تجربه نمیکنن؟ این کم کم رفت جلو تا اینکه بازی‌های کامپیوتری به یک پدیده‌ای رسیدن که برای اولین بار در تاریخ بشر انگار همه‌گیر شده بود به اسم فلو. آقا من دارم بازی میکنم، همه اون تجربهشو داریم، اونقدر درگیر بازی میشم که غم و غصه های دنیامو فراموش میکنم، تمرکزم کاملا روی بازیه. یکی ازم سوال میکنه کام ساعت چنده؟ میگم 4 بعد از ظهر. نگاه میکنم یک نصف شبه. اینا از یه جایی اینو فهمیدن که یه همچین اتفاقی داره میفته و میتونی حدس بزنی که کسی که رفت سراغ این و کسی که خواست از این پول در بیاره کی بود؟ اولین کسی که سرمایه گذاری کرد روی این قضیه که آقا ما بیام آدما رو بفرستیم تو این حالت هرچون پول در بیاریم، اینستاگرام، کازینوها. ببین اصلا مبدع اکثر اختراعات بشر کازینوها هستن. این خیلی عجیبه. مثلا باشگاه مشتریان به معنی که ما الان داریم مبدع کازینو بوده. این سیستمایی که چهره یا ردیابی بکنن بر اساسش تشخیص بدن، خیلی چیز هوش مصنوعی به خاطر کازینوها بوده. کازینوها یه اتفاق براشون افتاد.
دیدن که آدمایی که میرن توی کازینو به یک پدیده دچار میشن بعد از اینکه بازی کامپیوتری اومد که طرف عجله داره پولش رو از دست بده. خیلی برای کسب و کار خیلی عجیبه. مثلا این نقل قول مشهوریه که خود صاحب کازینو میاد میگه که من هر دستگاه قماری که میذارم حس میکنم یه تله موش دارم میذارم و آدم خیلی راحت میاد تو تله موشه و کم کم آدم بررسی کردن چه اتفاقی داره میفته و به یه چیز خیلی جالبی رسیدن. یه کتابیه که من تو اینستاگرام خلاصه‌شو کردم به اسم طراحی اعتیادآور. یه خانم به اسم ناتاشا با 15,000 تا قمارباز خیلی سطح بالا مصاحبه کرده و نتیجه این مثلا مصاحبهش تو 20 سال یه کتاب کرده. همه اینا یه حرف یکسان مثلا میآموزن. میگن آقا من میرم اونجا که پولمو ببازم، حس میکنم تو چشم یه طوفانی هستم و دلم میخواد فقط برم اونجا و یه جای مسخ بشم. مثلا یه تعبیرای خیلی جالبی داره. مثلا میگه یک نفری بوده میگفته که من میرم توی قمار به حالتی میرسم که تو این حالت حس میکنم خودم دستگاه قمارم و باید کل پول خودم رو صفر بکنم. یه همچین چیزایی رو ما داریم میبینیم و اینا کم کم روش تحقیق کردم و به یه سری المان رسیدم. گفتم آقا چی میشه؟ مگه چه اتفاقی داره میفته؟ حالا من خیلی سر تو در نیارم، به یه سری نتایج رسیدم. اون نتایج رو میخوام بهت بگم. فهمیدن که ما باید روی یه چیزی فقط تمرکز کنیم که آدما رو ببریم به اون استیت، بهش میگن زون، فلو. اگه طرف بتونیم ببریم توی زون، طرف به اون حالت میرسه. حالا تاها تو ترید و اینا هست، یه اتفاق مشابه تو ترید رخ میده. اینو تریدرها خیلی حس کردم. طرف میره بهترین مثلا تحلیل رو میکنه، میگه آقا من باید برم فلان جا مثلا سل بگیرم، میره بای میگیره. تحلیلش درسته، داره برعکس عمل میکنه. این خیلی تریدرها حس میکنم. و طرف میره به یه حالتی که خودش داره از خودش میبره، خودش در تلاش پول خودش رو صفر بکنه. و دیدن چه اتفاقی میفته؟ کلیدش یه کلمه: سرعت. یعنی وقتی تو یه کاری رو سریع انجام بدی، وارد یک فضایی میشه، یک فضایی توی مغزت اتفاق میفته که یه کاری رو سریع انجام میدی تا اون حالته برسی. هدف بودن تو اون حالت است، هدف برد و باخت نیست. یعنی انگار ما یک اپتیمال هیومن اکسپریانس داریم که داره رخ میده. مثلا دیدی که قدیما احتمالاً شما که حالا کارت آموزش ما جان میدونید ما مثلا میشستیم 8 ساعت پشت سر هم ویدیو نگاه میکردیم. الان بیشتر از 3 دقیقه حوصله همه سر میره. چون اتفاق داره رخ میده؟ چون همیشه کوتاه‌تر شده. ما عادت کردیم به چیزای فوری. هر چی انگار ما بریم به سمت پاداش‌های فوری‌تر، سریعتر به اون حالت زون میرسیم. همستر و استوریای 15 ثانیه‌ای، ریلزای دقیقاً این فقط هدفش همین. و دیدیم بعضی وقتا تو داری تو اکسپلور میچرخی، یا میگی من چه مرگم دارم، چه غلطی میکنم. آره واقعا دقیقاً چه مرگم. این به خاطر رفتی تو اون حالت زمان رو از دست دادی و یا خب چه اتفاقی داره میفته. یعنی اینا یه چیزایی که مهندسی شده است و در تلاشن. خیلی ها زودتر فهمیدن، یه ده دیرتر فهمیدن که آقا اصلا قضیه این نیست که من کالام چیه، خدماتم چیه. من اگه طرفو بتونم به اون زون ببرم، طرف تمام پولشو خودش میاد به من میده و باز دوباره برمیگرده. این نکته مهمی. تمام مکانیزم های همستر فقط برای یک قضیه است: تو دائم برگردی هی یه کار تکراری بکنی. و این یک کار تکراری کردن، حالا یه چیزی بهت بگم که باید خیلی عجیب باشه. ببین مثلا ما توی تاریخمون یه سری چیزهایی داشتیم، در تاریخ همه مثلا صوفی ها، مثلا طرف هی میرفته دور خوش میچرخیده، یه کاری تکراری رو از سینه زدن حتی، و اینا میگفتن ما میریم به سلوک. این چیزی که سلوک میگفتن همین زونه. یعنی ما با انجام یه سری کارهای پشت سر هم تکراری میتونیم به حالتی برسیم که از خود بیگانه بشیم، به حالتی برسیم که مرزهای دنیا بسیار کوچیک بشه. تمام اینها در تلاشن که ما رو برسونن بوده. چرا؟ به خاطر اینکه انتهای وفاداری اینجاست و چیزی که باعث میشه والیویشن یه چیزی مثل همستر بره بالا فقط یک کلمه: وفاداری. یه چیزی به صحبت کامران اضافه کنم، خیلی برای خودم جالب بود چون بحث ترید رو گفتی. خب ما ترید میکنیم که پول در بیاریم، ولی یه اتفاقی میفته، نمیدونم تو صرافی‌ها و این کانالای سیگنال‌ها و اینا دیدین یا نه، یه پوستری بهت میده که تو انقدر درصد تو سودی، انقدر نمیدونم درصد، مثلا 100x زدی، مثلا 200% تو سودی. تو پروسه صرافی عملا پشت این 200% میتونه $1 سود باشه.
یعنی دیگه اون بحث که شما میگی پول مسئله نیست، اون بحث ارضاء رفتاری طرف، نمیدونم خلاصه اون بحث این که آقا من خیلی خفن بودم، صرافی برای اینکه عملا قسمت فیوچر صرافی ها نقش لیکویدیتی پرووایدینگ صرافی رو عمل میکنن. آدما میرن توش با اشتباه و با این پارامترهایی که اونجا چیده شده پولاشون رو لیکوید میکنن، صرافی پولا رو میگیره میذاره جیبش. دو تا اتفاق اینجا هست، میخوام به رو همین حرف بزنم. چه چیزی باعث این میشه؟ دو تا اتفاق میفته. یکی کسایی که دارن رو تایم فریم پایین معامله میکنن تون معامله میکنن، این دقیقا همون اتفاق است. برای همین اصلا شما قدیمیای بازار بپرسی میگن آقا همیشه نباید پای چارت باشی دیوانه میشی. اینو خیلی‌ها میگن. چرا؟ دیوانه شدن همین حالت است. خب و وقتی که مثلا اینا قدیم چه شکلی بوده مگه؟ قدیم مثلا یه مسابقه اسبدوانی بوده، میرفتن یه شرطی میبستن، ساده، چیزی بیشتر از این نبوده. الان مسابقه فوتبال چه شکلیه؟ اوت اول کی میزنه، اینو کی میزنه، اینو چیکار میکنی، ریسک تو 5-1، اینا همون لورجه، اینا همونه. یعنی انگار یک سری آدم فارغ از صنعتشون یه سری چیزا راجع به انسان فهمیدن و اون چیزها رو در بت استفاده میکنن. من همیشه میگم اگه تو بخوای چیزای رفتاری رو بفهمی، 3 تا بازار رو باید خوب بفهمی. یکیش بازار مالیه، یکیش کازینوه، یکیش ادیانه. چون این دقیقاً از یک چیز دارن استفاده میکنن برای تغییر رفتار آدما و اون چیزی که بفهمم چه جالب، من تو محصول خودم چرا استفاده نکنم، چرا فلان کار نیام بکنم. و اینا دقیقاً تکنیک‌های مشابه. مثلا یه چیز جالب بگم راجع به صرافی‌ها. قدیم این شکلی بوده توی کازینوها، تو یه سکه مینداختی، میرفتی یه بازی میکردی، دوباره سکه مینداختی، یه کاری میکردی. اینا یه چیزی فهمیدن. تجربه نباید قطع بشه به هیچ عنوان. اصلا میگن که تا جایی که جسم انسان اجازه میده من نباید کاری بکنم که طرف از پای دستگاه بلند بشه، هر جور شده باید نگهش دارم. چون اصلا انگار صورت مسئله کازینو الان اینه، من چیکار کنم آدمه رو اونقدر کاری کنم بازی بکنه و در سشن های کوتاه بازی کنه. یعنی نیاد یه دست بازی کنه 10 دقیقه، به جاش 10 تا دست 1 دقیقه‌ای بازی کنه. الان تو کازینو آدما میان چه شکلی بازی میکنن؟ دست‌های 4 ثانیه‌ای بازی میکنن. 50 سال پیش این دست‌ها 40 دقیقه بوده. الان تو 4 ثانیه طرف داره بازی میکنه، تو چند جا داره با هم بازی میکنه. این به خاطر اینکه تو رو ببرن به اون زونه و کل قضیه اینه یه جوری یه کاری بکنیم طرف بره تو زونه، تو زون که رفت خود یارو پولش از دست میده. یه سری پارامتر هم تو چششون میذارن، مثلا حالا صرافی اینجوریه، اینی که تو درصد سود چقدر رو بزرگ و سبز نشون میده. حالا قرمز بشه میره تو ضرر، بزرگ نشون میده که تو درگیر اون بشی، در صورتی که ته تهش تو اومدی ترید کنی که پول در بیاری. اصلا درصد مهم نیست، من 100% رو $1 بگیرم یا 1% رو $100 بگیرم، خب جفتش به من $1 داده، ولی اون به هم میگه 100%، این میگه 1%. 1% خیلی به چشش نمیاد، ولی میگه 100% خیلی جذبش میکنه. بعد پوسترش هم بهت میده که تو رو به بقیه هم نشون بده تو چقدر زود کردی. مثلا الان به مغزت بیای بگی آقا یک بشکن بزن، این دوپامین میگیره، این معامله رو هم سود بکنم، اونم دوپامین. انگار مغز فرق اینو نمیفهمه. این با یه سری تکنیکا داره انگار چیکار میکنه، ما رو تطمین میکنه که حالت خوبه، برو دوباره و در سشن های کوتاه. یعنی تمام تلاش صرافی ها، تمام تلاش امثال همستانی در سشن های کوتاه کاری بکنی. الان من خودم اینا رو بلدم، اعصابم خورد بشه میرم تپ میکنم، حالم خوب میکنه. مثلا یه چیزی که خیلی از آدمای معتاد قمار میگن یه چیزه، سرعت بازی سرعت مغز منو میگیره. و این یه چیزی که انگار اومدن یه کاری کردن که با اینستاگرام، سوشال مدیا و اصلا قبل از سال 2004 اتنشن اسپن یک انسان 3 دقیقه بوده. ما 3 دقیقه میتونستیم تمرکز کنیم روی موضوع. الان چقدر؟ الان 20 ثانیه است. یعنی کل انسان، میانگین انسان ها اومدن کاری کردن که انسان ها اتنشن اسپنشون کم بشه، به پاداش فوری عادت پیدا بکنن. حالا که پاداش فوری عادت پیدا کردن، سرعت مغزشون به قول معروف رفته بالا. حالا با یه چیزایی مثل این تپ بیام چیکار بکنیم، بیام کاری بکنیم طرف وارد اون زون بکنیم، وارد زون بشه که طرف وفاداریه. خب این وفاداریه کی قراره به پول تبدیل بشه؟ الان بیایم به بیزینس همستر نگاه بکنیم. حالا من مثلا الان نمیدونم چند تا یوزر شد، فکر کنم 40-50 میلیون رو رد کرد، 100 میلیون که عددش رو واقعا نمیدونم. چجوری میخواد پول در بیاره؟ تا الان چه اتفاقی براش میخواد بیفته؟ اینقدر آدم آورده و وفادار کرده به قول کامران، تهش چی؟
عرض کنم خدمتش که اولش که تو اگر تونی که تون داره آلردی یوزرش رو میگیره. اینی که میبینی آقا همه هی دارن به تلگرام جوین میشن، تلگرام کار خودشو کرده. تلگرام بردشو کرده. بله. آره اگه همستر در جایگاه فروش به تلگرام کار خودشو کرده. همستر به تلگرام خودشو فروخت. یعنی همستر چی؟ کی اومد با میگه آقا کد من همستر یه پروژم دیگه، من 100% آقا چند میخری منو الان با اینقدر یوزر برات آوردم؟ میگه ام میلیون دلار تو رو میخرم. میگه مخلصم، پول منو بده، من رفتم، از این به بعد دیگه مال تو. نه من میمونم ولی انقدر بهم پول بده. یه ام میلیونی در میاره ازش. یک. دوم دقت کن همستر کی لانچ شد؟ زمانی که نات داشت توکنش دیگه میرفت تو پری مارکت. و دقیقاً. امروز بازی بعدی لانچ شده. پس عملا سیکل اینا داره پشت هم اتفاق میفته. تلگرام برای اینکه تعداد یوزرش رو ببره بالا، حالا در کنار شما این رو ببین، تلگرام تو بیزنس مدل مختلفی که داره یک حجمی تون مال تلگرامه که میتونه در مارکت خرید و فروش کنه. $2 اصلا هیچ دلار این رو ایجاد کرده. امروز الان مثلا رو 8 دلار و 3.5 سنت داره میفروشه به مردم. پس عملا داره پولش رو در میاره. این میشه ناتو، تون و همستر و بازی های بعدی هم همینجور، تا وقتی که به قول کامران جواب میده این پروسه. اونم میبینه دیگه، اون داره یوزر رو لایو رصد میکنه. ببینید چقدر این چسبندگی جذاب بوده. شاید همستر ریوارد بالایی بده. چرا؟ برای اینکه پروژه بعدی باید دوباره خوب بیاد تو. همه میگن دیدی همستر خوب سود داد، دیدی نات پول شد. کجا قرار این سایکل خراب شه؟ جایی که دیگه برای تلگرام دیگه یوزر جدیده معنایی نداره. میگه دیگه آقا من اینجا بازیمو کردم. همستر نات پولش رو از کجا میده به یوزر؟ از تلگرام فاند میگیره، 1% میذاره جیبش، 1% پخش میکنه بین مردم. مثلا میگم، حالا مثال دارم میگم، 100 میلیون دلار میگیره، 5 میلیونشو پخش میکنه بین یوزرها با هر فرمتی که بوده. 1/2 توکنش هم دستشه. یعنی باز این توکن تو مارکت به اصطلاح میشه سکندری مارکت، تو اون مارکت داره کار میکنه، خرید و فروش میشه، نوسان میکنه، توکن رو میفروشن میخرن دیگه، میره تو مارکت میکینگ اون قضیهش. اینا بازیاییه که اینا دارن میبرن جلو. یا مثلا تپ چی بود اسمش؟ توکن تپ بود، مثلا از سولانا اومد رو نات. دید آقا نات داره بهش پول تون داره بهش پول میده، سولانا پول نداد. آقا من بازیمو میارم روی مثلا چه میدونم تون انجام میدم، چون تون دنبال یوزره، پولم داره، دنبال یوزرم هست، منم دنبال پولم، میارم این بر خب آدم ها اینجا ببین، بازی کنن پول بگیرن. تا این و این اندازه سوالی که میگی مانوئل کجاست؟ مانوئل یک میتونه وقتشو بذاره دکمه بزنه، میتونه از این پروسه یاد بگیره که آقا این مسیر در اینگیجمنت داره جواب میده و من حالا مثلا چه میدونم اگر دارم پروسه ای رو ایجاد میکنم از این طریق میتونم یوزر بگیرم. یا چه جوری یوزر بگم؟ دقیقاً سوال من همینه. یعنی من یه اصلا مانوئل سوال اصلی گیم من اینه میارم که بالا. ببین الان تنها مشتری مثلا همستر میشود تون و تلگرام، درسته؟ حالا اگر تلگرام بگوید من اصلا نمیخوام و کلا برو پول بهت نمیدم، این ریسک نداره؟ یعنی تو با یه مشتری میخوای ریسک بکنی، بیزنس تو میخوای لانچ بکنی. بعد یه سوال دوم شاید کامران جواب بده بهتره. مثلا اینکه ایردراپ میکنه، یه سری پیشنهاد، یه سری ماموریت تعریف میکنه، میگه خب اوکی برو این یوتیوب منو ببین 100,000 تا بگی، این کار بکن 10,000 تا بگی، این کار فلان فلان. چرا فقط داره پیج خودشو میذاره؟ مثلا نمیتونه از این طریق مثلا یه پلتفرم افیلیت مارکتینگی بشه، رفرالی باشه که مثلا بیاد برای بیزنس ها این کارو بکنه؟ مثلا کاربر که داره دیگه، مثلا الان میگه 100 میلیون کاربر دارم مثال. الان چجوری میخواد از تو این پول، یعنی میتونه از این جهت هم پول در بیاره؟ چرا
فقط داره خودش رو چیز میکنه؟ شاید مثلا اون وفاداری خراب میشه. نمیدونم، میخوام اینو از کامران جواب بدم. من جواب سوال اولت رو بخوام بدم، یکی این که خب تو این مدت دیدیم دیگه اونهایی که در اینستاگرام اینفلوئنسر بودن ویوهاشون با همستر وحشتناک بالا رفت. پس فقط تون مشتری نبود، یک سری اینفلوئنسر هم مشتری بودن که خب به همستر روزانه پول نمیرسه که. نه به همستر پول نه. همستر داره اکوسیستم ایجاد میکنه. خب همستر داره با این قضیه رشد میکنه دنبش کو؟ که همستره بفروشه به تلگرام. اون داره درسته فقط مشتریش میشه تلگرام. ولی این پروسه در آینده میتونه به جای این که بیاد یه ایردراپ بذاره، مثلا یه پروژه بلاکچینی بیاد ایردراپ بذاره، بگه برین توییتر رو مثلا چه میدونم دیسکورد و اینامو فالو کنی، بیاد بگه آقا تو این کارو بکن، نمیخواد بری اینستاگرام منو شلوغ کنی یا توییترمو شلوغ کنی. اینم برای تو یک پوینت ایجاد میکنه و ما یک سری افرادی کلا تمرکزشون رو ایردراپه، این مسیر ایردراپ گیری میشه، خود پروژه قیمت میخوره. توکن مانوئل با این طریق تو بازار قیمت میخوره و این توکن رو آدم ها میخرن. توکنی که صفر بوده و تو اووردیش بالا، حالا امروز توکنی $100 دارن ازت میخرن. تو 1000 تا توکن داشته باشید، چه میدونم 50 تاشم بفروشید، 500 تاشم بفروشید، کلی پول در آوردی ازش. اینجوری هم میتونه ایجاد کنه. این صرفا این نیستش که همستر بخواد خودشو بفروشه به تون. خود توکن همستر در سکندری مارکت قیمتش جذاب میشه برای خرید و فروش از خود پروژه. یعنی اینا میان 1% توکن رو میدن به تلگرام، 1% رو میذارن جیب خودشون، با اون باز مارکت میکینگ میکنن، میخرن میفروشن، دامپ میکنن، پامپ میکنن و پول در میارن. من مثلا الان ما خریدار تون داریم، تون خریدار داشتیم که مثلا قیمتش رفته بالا دیگه، درسته؟ بله. خب چرا میخرن آدم مثلا چرا میخرن؟ چون یکی این که همه معتقدن با کامیونیتی تلگرام این پروژه خیلی میتونه رشد کنه، چون تو 1 میلیارد یوزر داری که به یک دلیلی اینو میخوان. اون دلیله رو تلگرام ایجاد میکنه، میگه آقا بیا بهت یه شماره مجازی میدم رو تلگرام. همین الان حدود فکر میکنم 170 تن قیمت شماره های مجازی. این حدود $1000 تو باید پول بدی که یه شماره مجازی بگیری که فقط تو تلگرام باش بتونی کار کنی، ولی باز هم داره معامله میشه. خود این بازارها یک اینه، یه راهی مثلا قبلا برای NFT ها یوتیلیتی ایجاد کردن، مثلا چه میدونم یه ایونتی میذارن فقط افرادی که مثلا 100 تا توکن بدن میتونن وارد اون ایونت بشن. اون NFT بورد ایپ اگه یادتون باشه اصلا همین جوری رشد کرد، یعنی اولش که خب خیلی سر صدا که بعد ایونت های مختلف گذاشت. عملا یوتیلیتی ایجاد کردن پشت توکن میتونه خیلی خوب و عالی باشه، ولی خب پروژه باید واقعا پشتش وایسه دیگه و هزاران هزار کار میشه کرد. نکته تلگرام اینه که چون یوزر داره فقط باید بگی آقا این توکن برای اینجا، اون توکن میترکه دیگه. پس میتونیم نتیجه بگیریم که کلا این وسط تنها کسی که بیشترین بردو میکنه یه بیزنسی مثل تلگرامه که یه بیزنس مدل خوبی داشته و اومده روی یوزر بیس اول سرمایه گذاری کرده، وقتی 1 میلیارد رو رد کرده تازه شروع کرده بازی جدیدش رو داره نشون میده و نشون میده که این بیزنس چقدر یه مپ شفاف و جذابی داشته این آقای دروف و واقعا رول مدل منه. دمش گرم، خدا خیرش بده. کامران خدا نمیدونم خیرش بده یا نه جوابش چیزه، ولی دمش گرم که واقعا یه رول مدل خوب برای شخص من شده. کامران جواب دومم که به من بگی اصلا چرا این فقط داره به خودش ارجاع میده همستر و میتونه خیلی راحت از این طریق حالا رفرال و افیلیت بگیره. شاید اون وفاداریه که داره این کار نمیکنه یا اصلا میتونه شاید در آینده این کار بکنه، نمیدونیم. ببین آدما یه سری عقایدی دارن و مثلا خیلی ساده بهت بگم، الان شما توی همستر وقتی میگی برو این ویدیو رو نگاه بکن، ویدیو راجع به چیه؟ داره آموزش میده. آموزش این که مثلا کریپتو چیه، مثلا دیسنترالایزیشن چیه و این حرفا. یکم اگه تو این عقاید متفاوت رو بخونی میبینی که آقا مثلا این آقای دروف و اینا یه ذهنیت چپی دارن. چپا کلا چی میگن؟ میگن آقا انسان ها همیشه حالشون خوب بوده، الان در رنجن، علت این رنج سلطه است، ما همه باید با هم برابر باشیم. دنبال مفاهیم مثل برابری، آزادی اینا.
به خاطر همینم مثلا میگه من زیر بار مثلا نظارت دولت ها نمیرم، من مثلا یه موبایل $160 بیشتر ندارم و چیزهای مثل این. من چیزی که برداشت میکنم از نوع گیمفیکیشنی که داره، از نوع حالا اون شخصیتی که تو مجازی ساخته و کارهای دیگه، این آدم دنبال اینه که تهش بتونه به وسیله این هم آدم‌های زیادی رو بیاره، هم یک مقداری ادوکییتشون بکنه. توی این فاز یک هدفش واقعا آموزش دادنه. یعنی من فکر میکنم شاید به زودی شاید یه فیچرهایی باشیم که برید این ویدیو رو ببینید و یک سوال رو اگه جواب دادین 1,000,000 سکه بگیرید. حتی من فکر میکنم که نزدیکه به همچین اتفاقی، همچین نوع فیچرهایی، چون واقعا مشخصه یک قصد آگاهی دادن هم داده. من این هم آدم آوردم به 2% هم بفهمونم که آقا مثلا ما بیایم با آوردن مثلا کریپتوکارنسی و اینها مثلا سلطه بانک‌های جهانی رو برداریم چه مزایایی داره. اون تفکر چپش رو بشناسی مقداری میتونی تقریبا خط فکریشو بفهمی چیه. آره بخوایم جمع‌بندی بکنیم بچه‌ها چون خیلی طولانی شد، به من اول یه سوال از هر کدوم یه سوال نهایی رو بپرسم و جمع‌بندی بکنیم، صحبت نهایی خودتون هم داشته باشیم. کامران جان یه جواب میخوام در حد مثلا 2-3 دقیقه به من بدی که بازی همستر چه چیزی داشت که الان مثلا 7-8 تا بازی مثل اون من دیدم که بیشترین یوزر، الان چک کردم 142 میلیون یوزر رو رد کرده بود 22 ساعت پیش. چی داشت؟ یعنی از دیدگاه گیمیفیکیشن چه چیزی داشت؟ 2-3 تا چیز بولد شما بگو چی داشت. مهمترین کاری که همستر داره میکنه اینه که تلاش میکنه تو دائما برگردی، تلاش میکنه که دائما یه کار تکراری رو انجام بدی و یه سیستم ریاضی خوب تا مرحله مثلا 6-7 ریاضی خیلی خوبی داره این سیستم و این سیستم ریاضی میتونه آدما رو واقعا وفادار بکنه. ولی من حس میکنم بعد از لول 7-8 این سیستم یکو خیلی ضعیف میشه. این تا یه جای خوب میتونه تو رو وفادار نگه داره ولی بعدش یکم داره به نظرم ضعیف میشه. یه جای تو حس میکنی بیفایده است خیلی از کارات. اینا من خیلی شنیدم. ولی در مجموع تلاش برای این که بیاد به تو یک حس قدرت بده، یک حس این که عضو یک کامیونیتی هستی و حس این که دارید هی پاداش میگیری، خلاصه از گیمیفیکیشن کلا. و توی این جنبه‌ای که تو با انجام کارهای تکراری مدام سر بزنی همستر فوق‌العاده است. جای اصلیش اینجاست. آره اون دیلی چالنجی که داره یا اون اصلا کارتای 5 میلیونی که 3 تا کارت دیگه هر تو هر چیز، اینم خیلی مثلا در دسترس قرار نمیده. انگار قاچاقی گرفتی 3 تا رو گرفتی 3 تا کارت رو میدی به بغلی مثلا بغلی. جالبیه ها. یعنی من اینو تو ایران بهتون بگم این خیلی فرهنگیه این قضیه. مثلا توی فرهنگ ایران ما با تجربه‌ای که دارم میتونم بگم مهمترین، شاید عجیب باشه، مهمترین فیچری که تو میتونی توی یک محصول بزنی و اون محصول از گیمیفیکیشنی وایرال کنی رو فرهنگ ایران اینه که یه باگ تو سیستمت ایجاد بکن، به بقیه عده کوچیک این باگ رو بگو، اینا همه خودشون میرن جار میزنن. این دیلی کامبو و اینا می همچین حالت داره. من 100% تایید میکنم. ما توی سمینار انقدر از این استفاده میکنیم خیلی جذابه، واقعا جذابه. خدا ایرانی‌ها اینو خیلی دوست دارن و به خاطر همین تا حتی میگه اگه من اینا دقیقاً همینو برای چیه، تو حتی اگه برات سکه بی اهمیته بری یه دور دیگه برگردی، هر روز به یه بهانه برو دوباره برگرد، حالا اعصابت رو 4 تا تپ بکن، حالا فلان یه دیلیش برو بگیر، هی میخواد تو برگردی و این میتونه احتمال رفتن به تو رو به زوم بیشتر. این کد مورسی هم که اضافه کرد بعدش اضافه کرد فکر کنم فیدبک گرفت بعد اینو اضافه کرد. گفت چه جوری اضافه کنم یا اصلا برنامه بوده به نظر این؟ من از لحظه که من تستش کردم کد مورس رو داشت، راستش بخوای نمیدونم بعدتر اضافه کرد یا نه، ولی همین کد مورس رو نگاه کن، میتونی عادی بیاد بگی آقا چی تایپ بکن، ولی تو باید سختی بزن اینجوری بکن اونجوری بکن. همین سختی که میکشی یه سرمایه گذاری احساسی بالاخره و این باعث میتونه وفادارتر بشه. همین فیچرها برای وفادارتر کردن و فکر کنم مهمترین ویژگیش هم سادگیشه. آفرین همین میفهمی. آره و من 2-3 تا بازی که میخواستم حالا چک کنم واقعا یه مقدار سخت بود. مثلا یکیشون چند تا کاراکتر داشت، تعدد کاراکتر زیاد داشت. اینا بچه‌ها یه چیز یادتونه ما یه فیفا 99 بود داشتیم توی کلوپا بازی میکردیم، امبوما یک گزارشگر باحال داشت. مثلا یه چیز جالب میخوام راجع فرهنگ ایران بهتون بگم. یه چیزی داشتیم بازی بالا پایین راست چپ که منتخب جهان اروپا برات باز میشد. حساب کنیم مثلا سال چند این بازی اومده، زمانی که اینترنت نبوده و هیچ شبکه اجتماعی معنی الان نبود، چه شکلی همه کلوب‌های کل ایران این باگ رو فهمیدن. خب بهش فکر کن، خیلی چیز جالبیه.
این دقیقا این همستر هم داره همین کار میکنه، کنباش همینه، این کد مرسش همینه، یه جوری همون بالا بالا پایین پایینه دیگه. و ایرانی عاشق اینه که به هم دیگه اطلاع بده، یه چیزی که میاد همه استوری میکنن. آها به خاطر به عنوان سوال آخر از شما اینکه خب همستر کلاهبرداری یا نه؟ همستر کلاهبرداری نیست، ولی ما انتظارمون ازش چیه؟ حالا همون چیزی که کامران گفت، بحث فرهنگ ما یک سری مشکلات اقتصادی امروز هممون داریم که این ما رو به سمت یک چیزهایی سوق میده. من از آدمهایی شنیدم که آقا همستر خوبه بازی کنم، بهش گفتم ببین انتظاری که داری پول دارت میکنه خبران نیست و نه نمیشه گفت کلاهبرداریه، یعنی عملا تو در بستر تلگرام داری این بازی رو میکنی، اعتماد سازی رو تلگرام میاره و نمیتونی بگی کلاهبرداری باشه تلگرام تو مزان اتهام قرار میگیره چون نتونسته باگ امنیتیه، یعنی میتونه نفوذ امنیتی داشته باشه. اگه داشته باشه از تلگرام، باز میشه. اگه داشته باشه از تلگرام نه از همستر، چون کاملا در بستر تلگرام میاد بالا و این برای تلگرام بده اگه همچین باگی باشه. ولی کلاهبرداری رو تو چی میدونی؟ اینی که آقا من وقتم رو در قبال چه چیزی دارم خرج میکنم، وقتی که میتونم در مقابلش کار کنم، وقتی که میتونم پیش زن و بچه‌م باشم، وقتی که میتونم با بچه‌م بازی کنم، بشینم دونه دونه دکمه بزنم. کارمند بانکی که موظف وقتش رو بذاره برای کیر کردن مشتری، بشینه پشت کانتر دکمه بزنه. از این نظر کلاهبرداریه. اون کلاهبرداری اون استفاده کنندش داره بد استفاده همون میکنه. ما مشکلمون اینه که به دلیل مسائلی که امروز برای ما جاریه به هر چیزی داریم دست میزنیم که بتونیم به یه پولی برسیم. ببین این جواب خوبیه. این که ما مثلا تو مضیقه اقتصادی هستیم و آدمایی که چیزن بخواد یه دلیل، همونجوری که کامران گفت دلیل اولیه است که ما وارد این داستان بشیم. ولی خب من مثلا اون لیدر بوردشون که نگاه میکردم اکثرا تاجیک و نه اینو در نظر بگیر که ما فقط درگیر این قضیه نیستیم. ما میگیم آرژانتین، شما از آرژانتین چی میشناسی؟ هیچ. لیونل مسی. همه لیونل مسی رو میبینن و با یه پول و فلان، دست که آرژانتین خیلی کشور بدبختیه، تورم بالای 80%، ونزوئلا همینجور، روسیه الان اخیر به دلیل تحریمایی که اتفاق افتاده خیلی از نظر اقتصادی تحت فشار رفته، تجارش هنوز پول دارن ولی خب بالاخره این فشار اقتصادی همه جا پخش میشه. لذا فکر نکنیم فقط ما درگیر این اقتصاد مریض در دنیاییم، خیلی ها درگیرن. یعنی شما با اقتصاددانا که صحبت کنی میگن 5 تا 6 تا کشور، حالا این که دارم میگم مال 2 سال پیشه، 5 6 تا کشور چی میگن تورم در بیس اقتصادشونه. یعنی تو اگه میخوای اقتصاد رو بسنجی مثلا با 20% تورم هر سال باید بسنجی و فکر نکنیم فقط ما اینجوریم. لذا اگر میبینی لیدر بورد پره، ما جامعه خودمون رو داریم میبینیم، ما میبینیم درگیری بانک و تاکسی و فلان رو میبینیم. یعنی اصلا ما نیستیم تو لیدر بورد، اصلا آها نیستیم. وقتی میری تو لول لورد میبینی آقا ماها تازه بعضا ممکنه اونا پولم خرج کنن تو بازی، این پول خرج کنن لولاشونو بیارن بالا. حالا ما شاید نکنیم، میشه خرج نمیدونم، حالا اینو نمیدونم میشه یا نه، ولی تو بازیای دیگه مثلا کلش آف کلنز فرض کن، یکی که بازی کنه و پولدار باشه یه پول سنگینی خرج میکنه، جم میخره خودشو میاره بالا، لذا یهو تو لیدر بورد کلش میاد 10 نفر اول. ولی کلا میگم که این اقتصاد همه جا خیلی از کشورها این گیر رو دارن و با اتفاقاتی که بعد کرونا افتاد و تورمی که تو اقتصاد بدنه اقتصاد دنیا داره ایجاد میشه، این اتفاقات یعنی اون چیزی که برای ما تجربه است، یعنی برای اونا آرزوه، برای ما تجربه و خاطره است، این اتفاقی که در تورم بخواد بیفته. و اینکه باز حالا برگردم سر سوالت، کلاهبرداری رو چی تعریف میکنی؟ اگه صرف دیتا ایناست من خیلی بعید میدونم، چون بستر تلگرام میره از تحت نظر، ولی از نظر وقتی خیلی اونو درگیر کرد. کامران
شما گفتی که تنها دلیل، یعنی دلیل اولیش اون طمع، اون نیاز دو تا اقتصادی دلیل داره توی ایران. یکی اینه که یه عده به خاطر طمع میان، یه عده به خاطر کنجکاوی میان. خب در دنیا کاملا، در دنیا چرا الان مثلا تو اروپا اصلا این ترند نیست، تو آمریکا نیست، چرا؟ ببین کلا برای اینکه یه چیزی مثل این ترند بشه، اولا باید اون انتظار، اون طمع اولیه ببینیم هست یا نه. این طمع اولیه نیست، یه چیزی باید ساده در نظر بگیریم. من قبل ماجرا فکر نمی‌کردم. ببین صادقانه بگم ما سواد تکنولوژیمون خیلی بالاتر از ایناست. یعنی مثلا پدر بزرگ مادر بزرگای ما اینستاگرام دارن، اینا خیلی اینجوری نیستن. یعنی اصلا تو کریپتوکارنسی اینقدر نمیشناسن، چه برسه به یه بازی مبتنی بر کریپتوکارنسی. یه دلیلش به نظر من اینه که نمیدونن اصلا هم چیزی وجود داره. اصلا تلگرام اونقدر را استفاده نمیکنه، یا همین واتساپ استفاده میکنن. پس فکر نکنیم اونقدر را قضیه اقتصادیه، قضیه بیشتر فرهنگیه به نظر من. و تو فرهنگ ما فرهنگ دلشون میخواد این چیکار میکنه اون چیکار میکنه و اقتصادم طبیعتا تاثیر داشت. خیلی عالی، مرسی از بچه‌ها. به عنوان صحبت آخر هر کی هر نکته‌ای داره، بحثی داره بگید به اندازه 20 ثانیه که جمعش بکنم. من که صحبتی ندارم، امیدوارم موفق باشید و خیلی انتظارتون رو تمستر بالا نبرید. ها جنبندی داستان تهش $200-300 دستمونو میگیره. منم خواستم بگم که نمیدونم، شاید خیلی دست بگیره شاید نگیره، ولی همیشه به دوستان میگم یک راهی رو پیش بریم برای درآمد که همیشه بتونیم روش کار کنیم. و اینی که با 4 تا دکمه زدم بخوام پول در بیارم، این ادامه دار نیست. یه فنی یاد بگیرین، یه کاری یاد بگیرین، یه حرفه‌ای بلد باشین، چیزی که کسی دیگه بلد نیست و اونجوری رشد میکنین. مرسی که تا الان پیش من بودید. امیدوارم که رادیو مانیول 3 به درتون خورده باشه، این گفتگو به درتون خورده باشه و بتونید تصمیم خوبی بگیرید که آیا اصلا این کار ادامه بدید ادامه ندید، و کلا بدونید که اصلا مفاهیم داستان چیه و تو بیزنس خودتون بتونید ازش استفاده بکنید. به من فیدبک و نظراتتون رو حتما بگید در مورد رادیو مانیول، این پایین بر من بنویسید. به من کمک میکنه که متوجه شم که آیا مسیر درستیه و مسیر درستی رو انتخاب کردم. تا قسمت‌های بعدی رادیو مانیول هم همینجوری پیش ببریم، در مورد ترند ها و متخصصای مختلف رو به عنوان مهمون دعوت بکنیم، ببینیم که به چه شکل بتونیم قضیه رو پیش ببریم. دمتون گرم، خیلی مخلصم. سابسکریپشن و نظر رو اون زنگولم یادتون نره که اگر ویدیو جدیدی منتشر کردم حتما اولین نفر مطلع بشید. دمتون گرم، فعلا.